یه آموزش خوشمزه و متفاوت دیگه که با مواد در دسترس و به راحتی میتونید درست کنید. 3 عدد بادمجان رو به صورت حلقه‌ای برش بزنید. با لیوان یا فنجان وسط حلقه ها رو خالی کنید. به این صورت. اگه عضو کانالمون نیستی، دکمه سابسکرایب رو بزن که هر روز برات آموزش جدید و کاربردی داریم. بادمجان ها رو 20 دقیقه داخل آب نمک بذارین. موادی که در ادامه بهتون میگم رو به صورت نگینی خرد کنید و از هر کدوم 1/4 پیمانه اضافه کنید. هویج آبپز شده، فلفل دلمه سبز، فلفل دلمه قرمز، پیاز، زیتون اسلایسی هم به اندازه دلخواه، نمک، پودر سیر، پودر پیاز، فلفل سیاه، پاپریکا، از هر کدوم 1/2 قاشق چایخوری. 2 عدد تخم مرغ روی مواد بشکنید و کامل با هم مخلوط کنید. بادمجان‌های حلقه‌ای رو از آب خارج کنید و خشک کنید. داخل تابه روغن بریزید و اجازه بدید روغن داغ بشه. حلقه‌های بادمجان رو داخل تابه بچینید. از مواد آماده شده وسطش بریزید مثل ویدو. در تابه رو ببندید، روی حرارت متوسط زمان بدین تا پخته بشه. یه طرف که پخت برگردونین تا سمت دیگه هم برشته بشه. اگه میخوای اولین نفری باشی که به محض آپلود آموزش جدید ویدیومون رو ببینی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. داخل نان ساندویچ کمی سس فرانسوی بزنین و بادمجان‌ها رو به همراه گوجه، جعفری، پیاز و پنیر سرو کنید. این غذای سالم و خوشمزه رو حتما امتحان کنید. نوش جان. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.